با درود و خوش آمدگویی به باشندگان تالار آموزشگاه جهانبینی زرتشتی در تالار پارتاک و همینجور خوش آمدگویی به کدبان کوروش آریانا که مسئولیت در رابطه با سخنرانی امشب رو به عهده گرفتند. همونجور که موبد گرامی کامران جمشیدی قبلا به اطلاع ما رسوندن، اینکه ایشون نمیتونستن در این جلسه امروز ما در تالار پالتاک شرکت بکنن و کدبان کوروش آریانا این مهم رو پذیرفتن که این جلسه رو بگذرونن. درود بیکرانی میفرستیم برای دوستانی که از طریق رادیو زرتشتیان، رادیو 24 ساعته زرتشتیان با ما گوش میکنن و ما رو همیاری کردن و پیام‌های خوش و شادمانه‌ای رو برای ما همیشه داشتن. تلاش خواهیم کرد که تا اونجایی که ممکن هستش به ایمیل های اومده پاسخ بدیم و بتونیم پاسخگوی نیازهایی که دوستان و پیشنهاداتی که داشتن باشیم. به ویژه دوستانی که از ایران در تماس هستند بسیار بسیار خرسند هستیم که صدای رادیو بهتر، واضح‌تر و روشن‌تر به گوش شما در داخل ایران هم میرسه. کدبان کوروش اگر آماده هستند گویانه را آزاد خواهم کرد و در اختیار ایشون میذارم. بسیار خوب، گویانه از طریق من آزاد شد. بله، من درود میگم به شما و به همه باشندگان در تالار پارتاک و همچنین به همه شنوندگان رادیو 24 ساعته زرتشتیان. من سخنانم رو آغاز کنم نیاز میدونم یادآور بشم که موضوع سخن امشب ما موضوع بسیار طولانی و پیچیده نیست و نیازمند این هم نیست که زمان 1 ساعته‌ای برای اون مصرف بشه، چرا که همونطور که میدونیم آموزش‌های زرتشت به زبانی بسیار ساده، روان و روشن گفته شده و نیازی نیست که ما واژه‌های زرتشت رو تفسیر بکنیم و برای هر واژه‌ای هزاران واژه به کار ببریم تا مفاهیم اون واژه‌ها رو هم میهنان ما و یا دیگر دوستان درک بکنن. لذا شاید این گفتار من کمتر از 1 ساعت بشه و زمان رو استفاده خواهیم کرد برای پاسخگویی به پرسش‌های دوستان. موضوع سخن امشب گزینش اشعار یا همان فلسفه آیین صدرپوشی هستش. نخست من برای دوستانی که با آیین صدرپوشی آشنا نیستن من توضیح رو میدم خیلی کوتاه تا این دوستان بدونن که آیین صدرپوشی چه هست و چرا این کار انجام میشه. آیین صدرپوشی در واقع همان آیین پیوستن به دین زرتشتی هست. همونطوری که دوستان آشنا هستن با ادیان ابراهیمی، در دین‌های ابراهیمی هم آیین‌هایی وجود داره که زمانی که یک فرد میپذیره که پیروی بکنه از اون دین یا آیین، اون آیین پیوستن رو به جا میاره تا اگر درست باشه بگیم به شکل رسمی یا به گونه شناخته شده ای توسط خازمان اون دین در واقع پیوستن خودش رو اعلام بکنه و پیوستنش مورد شناخت قرار بگیره توسط دیگر پیروان. آیین صدرپوشی همان گونه که از نامش پیداست آیین پوشیدن صدره است. صدره نام تنپوش دینی زرتشتیان هست که از پارچه سفید تهیه شده با آستین‌های کوتاه و به جز صدره کمربند باریکی هم به دور کمر نوبهدین بسته میشه که با نام کشتی شناخته میشه. من توضیح زیادی در رابطه با شکل فیزیکی این صدره و کشتی نمیدم، چرا که دوستانی که اگر آشنا هستن با دین زرتشتی جزئیات رو به خوبی میدونن و دوستانی هم که آشنایی چندانی با دین زرتشتی ندارن شاید الان شرایط مناسبی نباشه، زمان مناسبی نباشه که ما بخوایم وارد جزئیات فیزیکی این صدره و کشتی بشیم که چگونه تهیه میشه، چگونه بافته میشه کشتی، از چند نخ درست شده و چرا و فلسفه پشت این چه هستش که میتونیم اینو واگذار بکنیم به یک
گفتمان دیگه. هرچند من میدونم که موبد گرامی کامران جمشیدی در این باره توضیحاتی رو دادن در سخنرانی هاشون در نشست های پیشین. آیین سد پوشید آنگونه که ما امروز میشناسیم با حضور یک موبد، یعنی یک پیشوای دینی زرتشتی انجام میشه و تا اونجایی که حافظه جامعه زرتشتی به یاد داره از گذشته‌های دور، این همواره به این شکل بوده که یک موبد زرتشتی سفره جشنخوانی، یعنی سفره سفیدی هست که موبدان پهن میکنن، روی اون آتشدان هست و کتاب اوستا هست و چیزهای دیگه که به اون میگن سفره جشنخوانی. باز من وارد جزئیات سفره جشنخوانی سد پوشی نمیشم و میدونم که دوستان بهکیش آشنا هستن با محتویات این سفره. و موبد پس از خواندن نیایش‌هایی اقدام به بستن کشتی که همون کمربند باریک هست به دور کمر اونها میکنه و در پایان با اوستای تندرستی این آیین رو به پایان میبره و از اون زمان اون فرد یا اون کس به عنوان یک باورمند زرتشتی شناخته میشه. اما نیاز هست که تعریف مشخصی داشته باشیم از اینکه زرتشتی شدن یعنی چه و چه کسی رو میتوان زرتشتی نامید. زرتشتی شدن تنها پوشیدن اون صدره و بستن کشتی نیست. زرتشتی بودن یا یک زرتشتی باورمند بودن یعنی اینکه مانند زرتشت به قانون عشا باورمند باشیم و قانون عشا رو، یا اگر اون خود واژه عشا رو ما بخوایم امروز برگردونیم به فارسی امروز، میتونیم به راستی یا درستی و یا پاکی ترجمه بکنیم. قانون عشا همون هنجار هستی هستش، هنجاری هستش که اهورامزدا جهان رو بر پایه اون آفریده و گردش جهان و زندگی بر پایه عشا هست، بر پایه یک سیستم شناخته شده و درست که زمان که این سیستم بر این پایه کار میکنه، رشد میکنه و در طول هزارها ما میبینیم که بدون هیچ گونه اشکالی این سیستم داره به پیش میره و از اونجایی که انسان هم بخشی از طبیعت هست، آفرینش انسان و زندگی انسان و منش انسانی و کنش انسانی هم میبایستی بر پایه عشا باشه تا انسان هم همراه و هماهنگ با جهان هستی باشه. زمانی که انسانی برمیگزینه که زرتشتی باشه، در واقع برمیگزینه که پیرو عشا یا راستی باشه. این راستی میبایستی در اندیشه، در گفتار و کردار یک فرد زرتشتی باشه و ما این رو شنیدیم که 3 واژه بنیادین یا 3 آموزه بنیادین هست در دین زرتشتی: هومت و هوخت و هورشت، اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک. گروهی از دوستان در گذشته هومت رو پندار نیک ترجمه می‌کردن، اگرچه واژه پندار به مقدار زیادی به اندیشه نزدیک هست، اما فرق‌هایی داره که اون رو باید در دیده گرفت و بهتر هستش که در ترجمه هومت ما از واژه اندیشه به کار ببریم، چرا که اندیشه در برگیرنده کامل خرد هست، اما پندار گاهی وقتا با گمان هم سر و کار داره و در دین زرتشتی گمان زنی و گمان پروری نیست و به خاطر همین هم هست که در دین زرتشتی خرافات راهی ندارند و در طول 4000 سال گذشته میبینیم که خرافات وارد دین زرتشتی نمیشه. چرا؟ به خاطر اینکه خردگرایی وجود داره، اندیشیدن وجود داره. گمان زنی و گمان کردن در دین زرتشتی نیست. پس بهتر است که ما به جای پندار از واژه اندیشه ببریم. در اندیشه برخی از مردم کشور ما، به ویژه در کشور ما در ایران نازنین، این گونه هست که یک فرد زرتشتی کسی هست که ایرانی است و نام ایرانی هم داره. آوند اون هم بسیار روشنه، چون بهکیشان ایرانی نامهای ایرانی دارند و شوربختانه بسیاری از همیهنان ما با نامهایی نامیده میشن که زیبنده اونها نیست و برگرفته از ادیان ابراهیمی هستش.
و به همین خاطر است که یکی از شناسه های زرتشتیان رو در سرزمین ما نامه های اونها میدونن. و یا اینکه گروه حالا کوچکتری از هممیهنان ما بر این باور هستن که زرتشتی کسی هستش که از پدر و مادر زرتشتی زاده شده، و یا اینکه در یک سازمان زرتشتی، جامعه زرتشتی، در یک روستای زرتشتی زاده شده و به اون افراد تنها زرتشتی گفته میشه. اما اگر ما نگاه بکنیم به گاتاها میبینیم که پیروان اشو زرتشت کسانی نیستند که در جای خاصی، شهر خاصی، روستای خاصی و یا در خانواده ویژه‌ای به دنیا آمده باشند. زرتشتی بودن نشانی به مراتب بالاتر از این هاست، بالاتر از اینها رو با خود داره و اون پیروی کردن از اشا هستش. یعنی یک فرد زرتشتی زمانی زرتشتی میشه که میپذیرد که پیرو اشا باشد. اگر این پذیرش در درون مغز و روح انسان صورت نگیره، صرف تولد در یک خانواده زرتشتی و یا در یک شهر زرتشتی نشین دلیل بر زرتشتی بودن اون شخص نخواهد بود. کما اینکه ما دیدیم در کشورهای گوناگون و همینطور در کشور خودمون پس از یورش تازیان و حتی پس از یورش اسکندر گجستک به ایران، گروهی از ایرانیان که به دلایل گوناگون از آموزش‌های زرتشت و از آیین اشا فاصله گرفته بودند، به راحتی اینها دین تازه آمده و یا مرام تازه آمده رو میپذیرند و علتش هم این هست که اینها آشنایی ندارند که بدونن قانون اشا چیست و دین زرتشتی بر چه پایه استوار هستش. و با وجودی که اونها نسل در خاندان زرتشتی به دنیا آمدن، در جامعه زرتشتی زندگی کردن، میبینیم که در یک موج کوبنده و حتی در شرایط راحت تر از اون میپیوندند به دین‌های دیگه. اما پیرو اشا بودن یعنی چی؟ آیا تنها این که ما بپذیریم اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک چیز پسندیده هست، آیا این کافی هستش و آیا تنها با پذیرش اونها میتونیم بگیم که ما یک فرد زرتشتی هستیم؟ اگر باز به گاتاها نگاه کنیم، زرتشت پیروان دین بهی یا پیروان اشا رو کسانی میدونه که اونها در آباد کردن جهان کوشا هستند. زرتشت یک فرد بهکیش رو فرشوگر و تازه کننده میدونه. زرتشت پیروان خودش رو حتی از گروهی میدونه که اونها در پی آباد کردن جهان هستند و این یکی از ویژگی‌های برجسته فرد زرتشتی هستش. یعنی یک زرتشتی همواره در طول زندگی خودش با بهره بردن از حکومت و حقوق و هورشت و آشنایی با فلسفه اشایی کوشش میکنه تا هم زندگی خودش رو آباد بکنه، سر و سامان بده، هم زندگی شهر و روستای خودش رو سر و سامان بده و هم جهان رو همیاری بکنه در مسیر پیشرفت و آبادانی و گسترش. زرتشتیان چگونه میشه که به این مرحله میرسند؟ این خودش باز یک پرسش دیگه هست که میبایستی به اون توجه بکنیم که تنها با دانستن واژه ها نیست که یک فرد به مرام زرتشتی یا به اون فرهنگ زرتشتی دست پیدا میکنه. نوجوانان زرتشتی وقتی در یک خانواده زرتشتی زاده میشن و بزرگ میشن، اینها از خانواده خودشون و از سازمان زرتشتی میآموزن که فرهنگ زرتشتی چه هستش و یک زرتشتی چگونه زندگی میکنه. در بسیاری از موارد این آموزش‌ها به شکل غیر مستقیم هست، یعنی فرزند با دیدن رفتارهای پدر، مادر، برادر، خواهر، پدر بزرگ و مادر بزرگ، همسایه‌ها، فامیل و آموزگاران خودش چیزهایی رو می‌آموزه از اونها و این آموزش‌ها به همین شکل ادامه پیدا می‌کنه تا زمانی که این نوجوان به مدرسه زرتشتی میره و شروع میکنه به دانش آموزی کردن. در کنار علوم مختلفی که دانش آموزان در مدرسه می آموزن، علوم دینی هم به اونها آموزش داده میشه. یک نوجوان زرتشتی در مدرسه زرتشتی یا بگیم در کلاس های دینی زرتشتی با آموزش های پایه‌ای دین زرتشتی آشنا میشه و ادامه این روند از اون فردی رو
میسازه که آشنا هستش با دین زرتشتی و زمانی که به سن بلوغ میرسه به راحتی میتونه انتخاب بکنه که میخواد یک فرد زرتشتی باشه همانند دیگران و این انتخاب زمانی عملی میشه که اون در یک مراسمی شرکت میکنه به نام مراسم سدپوشی و در اونجا هستش که به همکیشان خودش یا به اعضای خانواده خودش و به جامعه خودش اعلام میکنه که من هم مانند شما باورمند هستم به آیین عشا و میخواهم که یک پیرو باشم در این راه و پیروی بکنم از آیین عشا و مانند شما سجده به تن میکنم، مانند شما کشتی به کمر میبندم و مانند شما در آبادانی جهان کوشا میشم و با شما همازوری میکنم. اکنون نگاهی بکنیم به این مسئله که افرادی که میخوان سدپوش بشن، یعنی افرادی که در خانواده زرتشتی به دنیا نیامدند و اینها میخوان که به جامعه زرتشتی بپیوندن، اینها چگونه سدپوش میشن. در واقع آرمان اصلی از سخنان امشب این هست که چرا جامعه زرتشتی در رابطه با مسئله سدپوشی حساسیت داره و چرا جامعه زرتشتی بر این باور است که یک فرد زمانی زرتشتی هست که سدپوش بشه و چرا این کار باید توسط یک موبد انجام بشه. گروهی خورده میگیرن که سدپوشی لازم نیست حتما توسط یک موبد انجام بشه و انجام مراسم سدپوشی هم در واقع شاید نوعی رفتار هست شبیه به همون رفتاری که ادیان ابراهیمی میکنن و از سوی دیگه سازمان زرتشتی هم خورده میگیره از کنشگران زرتشتی و برخی سازمان‌های زرتشتی که چرا اونها افرادی رو که در سازمان زرتشتی به دنیا نیامدند یا در سازمان زرتشتی رشد نکردند، چرا شما اونها رو به سادگی میپذیرید؟ همونطوری که میبینید دو انتقاد وجود داره. از یک سو گروهی انتقاد میکنن که چرا سختگیری میشه و چرا باید آیین سدپوشی برگزار بشه برای اینکه یک فردی زرتشتی بشه. از سوی دیگر وقتی سازمان زرتشتی به همین مراسم نگاه میکنه، انتقاد دیگه ای میکنه که چرا این کار به این شکل و با این کیفیت برگزار میشه و آیا اصولا درست است که این کار انجام بشه یا نه. همونطوری که در آغاز سخن گفتم، سدپوش شدن در واقع گزینش عشا هستش و این نیست که ما تنها یک لباس یا یک تنپوشی رو به تن میکنیم. اما همونطوری که بهتون گفتم این گزینش در میان بهدینان زمانی صورت میگیره که یک نوبهتین از نوجوانی با فرهنگ زرتشتی، با سنت‌های زرتشتی و با دین زرتشتی آشنا میشه تا سن بلوغ، تا زمانی که تصمیم میگیره این کارو بکنه. البته من اینجا یک پرانتزی باز میکنم و نیاز هست این رو من بگم که در میان بهکیشانی که در شبه قاره هند هستند و ما این بهکیشان رو به نام پارسی میشناسیم، رایج هست که آیین سدپوشی رو در دوران خردسالی برای کودکانشون انجام میدن که این دلیل خاص خودش رو داره. در ایران هم همینطور در یک دوره‌هایی در دوران خردسالی این کار رو انجام میدادن که برمیگرده به اون مسئله فشارهایی که از سوی جامعه مسلمان بوده بر روی سازمان زرتشتی و شرایط بسیار سختی که بر اونها حاکم بوده و نیاز بوده که اونها چاره‌اندیشی بکنند تا بتونن به نوعی در واقع هجوم و یا فشارهای دینی جامعه مسلمان رو یا جامعه هندوی متعصب رو حالا بگیم در هندوستان به گونه‌ای جلوگیری بکنن از اون فشارها. به همین دلیل این کارو میکردن. برمیگردیم به سخن خودمون که چگونه میشه که یک فردی که در خانواده زرتشتی به دنیا نیامده، در سازمان زرتشتی زندگی نکرده و در سنین بزرگسالی میخواد به دین زرتشتی بپیونده، چگونه میشه که این شخص بتونه این آیین رو بپذیره؟ نخست این که ما باید بپذیریم و به یاد داشته باشیم که این نخستین بار نیست که دوستداران دین بهایی در سنین بزرگسالی به دین زرتشتی میپیوندند. در
زمان اشو زرتشت هم افرادی که آموزش‌های زرتشت رو دریافت می‌کردن و بعد می‌پذیرفتن که پیرو آیین اشو باشن، اونها هم در سن بزرگسالی بودن و برای مدت بسیار طولانی، برای صدها و شاید هزاره و بیش از هزاره، شاید 2 یا 3 هزار سال، دست کم تا دوران صفویه که ما به راحتی میتونیم این رو بگیم، بدین گونه بوده که بسیاری از افراد در سنین بزرگسالی سده پوش می شدن و این چند صد سال گذشته و شرایط سخت و دشواری که در میهن ما ایران عزیز بوده باعث شده که جامعه این گونه بیاندیشه که یک فرد حتما باید در خانواده زرتشتی به دنیا بیاد و حتما هم در سنین نوجوانی سده پوش بشه. اما برای زمان بسیار درازی این گونه نبوده و بسیاری از افراد در بزرگسالی سده پوش می شدن. اما سده پوش شدن اونها یک روندی بود که اونها طی می کردن و سده پوشی در واقع نقطه پایانی اون روند بود. افرادی که در دوران زرتشت و پس از زرتشت می‌پیوستن به دین زرتشتی، اینها در شرایط ویژه‌ای زندگی کرده بودند و دارای جهانبینی یا ایدئولوژی و دین ویژه‌ای بودند که اون دین دگرگونی بزرگی داشت با دین زرتشتی. اگر به خود زمان زرتشت ما نگاه بکنیم، آریاهای اون زمان آنگونه که ما از اوستا می‌آموزیم، بسیاریشون اون پیرو آیین‌های دروغین بودند و کرپان‌ها و یا آموزگاران دروغ اونها رو در گمراهی نگه می‌داشتند و آموزش‌های دروغین به اونها می‌دادند و خداوند رو به گونه‌ای تعریف می‌کردند که بسیار خشن بود و میبایستی برای جلوگیری از خشونت خداوند قربانی بدن تا رضایت خدا رو به دست بیارن. و همین آموزش‌ها و این گونه جهانبینی باعث شده بود که جامعه خشن باشه، جامعه باشه که صلح‌جو نبود، آرام نبود و این زمینه رو داشت که همواره با خشونت با مسائل مختلف برخورد بکنه. و زمانی که جامعه خشن میشه، این خشونت در چیزهای زیادی اثر میگذاره، از جمله در لباس پوشیدن. در زمان زرتشت، وقتی زرتشت مردم رو با دین خودش آشنا کرد، با مردمانی روبرو بود که همیشه با خودشون خنجر یا شمشیر حمل میکردن، با مردمانی روبرو بود که لباسی به تن داشتن که گویی آماده نبرد هستند. و زرتشت زمانی که آموزش‌های خودش رو به اونها ارائه داد و یک جهانبینی تازه رو به اونها آموزاند و یک در تازه‌ای رو برای اونها باز کرد، این جهانبینی تازه نیازمند این هم بود که فرد به شکل ظاهری هم تغییراتی بکنه. این شکل ظاهری از تن به در کردن لباس جنگ و باز کردن شمشیر از دور کمر بود و زرتشت لباس سپیدی رو به تن اونها میکرد که نشانه صلح و آرامش و دوستی بود و نه نشانه جنگ. و به جای کمربند جنگی و شمشیر، کمربند نازک و سفیدی رو به کمر اونها بست که البته نازک که میگم نه به نازکی کمربندهای کشتی که ما امروز میبندیم، به کمر اونها بست که کمر همت و آبادانی هستش. و روش بستن این کمربند که شما اگر نگاه بکنید به سنگواره‌های دوران هخامنشی، می‌بینید بسیاری از ایرانیان کمربندی رو به کمر دارن و 2 گره زده شده. اگر به اون شکل گره‌ای که روی این سنگواره‌ها هست نگاه بکنید با روش گره زدنی که امروزه ما زرتشتی انجام میدیم و کشتی رو به کمرمون می‌بندیم، می‌بینیم که به همون شکل هستش. زرتشت از اونها خواست که بیان به جای کمربند جنگ کمر همت ببندن در راستای آبادانی و صلح. و این کمربند نه تنها دیگه نشانی از جنگ نخواهد بود، بلکه نشانی از عشا هم باشه، نشانی از پیمانی باشه که فرد زرتشتی با اهورامزدا میبنده. چرا که این کمربند رو همینطوری به کمر نمیبندن، این کمربند یا این کشتی رو همینطوری تهیه نمی‌کنن. یک روش ویژه‌ای وجود داره برای بافتن کشتی و یک فلسفه پشت سر این هست که پیش از اینکه فرد رو بهش سده و کشتی بدن، به اون می‌آموزانند که سده چیست، کشتی چیست، چگونه بافته شده
و چگونه باید به کمر بسته بشه. این بخش بسیار مهمه، به خاطر اینکه یک فرد زرتشتی هر روز با کشتی نو کردن قانون عشا رو در درون مغز و روح خودش مرور میکنه و به خودش یادآور میشه که زرتشتی بودن یعنی پیرو عشا بودن. شما اگر نگاه بکنید به متن اوستای کشتی بستن، هومت و هوخت و هورشت در آغاز میاد و یک زرتشتی همواره به خودش یادآور میشه در طی روز و در طول عمرش که من پیرو اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک هستم. و باز در زمانی که پیمانگی رو میخونه مزد یسن و احمی مزد یسن و زرتشت ریش، به خودش یادآور میشه که اون پرستنده اهورامزدا هست، که اون پرستنده آیین عشا هست و پیرو آیین عشا هست که آورده اشور زرتشت هستش. و این یادآوری هست که بسیار مهم هستش. انجمن‌های زرتشتی که در درون کشور و یا بیرون از کشور فعالیت میکنن در راه گسترش دین عشا، زمانی که فردی با اونها تماس میگیره و ابراز علاقه میکنه که میخواد زرتشتی بشه، نخست اون کس رو آموزش میدن تا با جهان بینی زرتشتی آشنا بشه. حالا این آموزش ممکنه از نظر کیفیت و کمیت قدری فرق بکنه بین یک انجمن و یک انجمن دیگه که باز بستگی داره به میزان امکاناتی که اونها دارن و شرایطی که اونها دارن و در کشوری که زندگی میکنن. همونطوری که میدونید ما ایرانیان در سراسر جهان پراکنده هستیم و شوربختانه امکاناتی که در اختیار سازمان‌های زرتشتی هست در گوشه و کنار جهان یکسان نیست و این تا حد زیادی تاثیر میذاره در روش آموزش دادن این نوبهدینان. اما زمانی که شخص آموزش میبینه و میآموزه که جهانبینی زرتشتی چیه و وقتی که اون زرتشتی میشه در واقع چه اتفاقی میفته و قرار هست که چه کار بکنه و پس از این چگونه زندگی بکنه، اون میپذیره این تغییرات رو و بعد آمادگی خودش رو اعلام میکنه تا در یک مراسم دینی در آیین سدپوشی به طور رسمی هم به حازمان زرتشتی اعلام بکنه که زرتشتی هست و هم به دیگران که من از امروز پیرو آیین عشا هستم و از اندیشه نیک و گفتار نیک و کردار نیک پیروی میکنم و پیوستن و باشندگی در آیین سدپوشی در واقع مهر تاییدی هستش که اون فرد میخواد بر زرتشتی بودن خودش بزنه. چرا؟ چون میخواد به بهکیشان دیگه بگه که اگر من در زبان میگویم که مانند شما هستم و مانند شما میخوام بهکیش باشم و پیرو عشا باشم، مانند شما هم بهکیشی خودم رو آغاز میکنم با شرکت کردن در آیین سدپوشی. البته فراموش نکنیم که دین یک مسئله شخصی هستش و یک فردی که میخواد بپیونده به دین زرتشتی هرگز نیاز نداره که از تک تک زرتشتیان پروانه بخواد برای پیوستن به دین زرتشتی. نیازی هم نداره که حتی از جامعه موبدان درخواست بکنه و یا از هر جای دیگه ای. از زمانی که فرد با آموزش‌های زرتشت آشنا میشه و از زمانی که در درون مغز و روح و قلب خودش میپذیره که یک زرتشتی هست، اون فرد یک زرتشتی هست و هیچ کس در هیچ کجای جهان در مقامی نیستش که بخواد باورمندی دینی یک زرتشت رو تایید بکنه یا تکذیب بکنه. و گفته های من رو اشتباهاً به پای این نگذارید که من دارم تعریف میکنم که چه کسی زرتشتی هست یا چه کسی زرتشتی نیست، بلکه اون چیزی که من دارم برای شما توضیح میدم این هست که چگونه آزمان زرتشتی به مسئله سدپوشی نگاه میکنه و چگونه سازمان‌های زرتشتی در این راستا کنش میکنن و در واقع روش درست برای پیوستن به جامعه زرتشتی چه هستش. چرا که ما در داخل ایران بسیار کمتر اما در اروپا شوربختانه میبینیم که افرادی هستند با نام‌های گوناگون و در واقع با باورمندی‌های سیاسی و علاقه شخصی میان و از این
عشق و علاقه ایرانیان به دین زرتشتی سوء استفاده میکنن و به بهانه سرپوش کردن اینها که به روش بسیار نادرست و ناپسندی هم صورت میگیره به گونه ناپسندی بهره برداری میکنن و به خاطر اینکه دوستان بیشتر آشنا بشن با این موضوع من این توضیحات رو در واقع برای شما دوستان میگم. حالا نگاه بکنیم به اینکه یک فردی میاد و در واقع میپذیره که پیرو اشعا باشه، میاد آموزش ها رو دریافت میکنه و بعد از اون با نیایش های زرتشتی که ما به اون میگیم اوستای بایسته، بخشی از خرد اوستا هست که یک نوبهتین حالا میخواد زرتشتی زاده باشه یا نباشه میبایستی بیاموزه تا بتونه در این آیین سدپوشی که توسط یک موبد انجام میشه شرکت بکنه. ببینیم که این شخص چگونه حالا میبایستی این پیروی از اشعار رو آغاز بکنه پس از شرکت در این مراسم و اصولا بودن یک موبد یا پیشوای روحانی تا چه اندازه‌ای ضرورت داره که میبایستی یک موبد باشه اونجا تا این آیین انجام بشه. نخواست برای اینکه ببینیم چگونه یک نوبهتین میتونه اشعار رو در زندگی خودش به کار ببره و پیرو اشعار باشه، ببینیم که او چه باید بکنه. تنها خواندن و مطالعه کردن کتاب ها هم در این راستا کافی نیست و نیازمند این هستش که یک فرد، یک نوبهتین اندیشه بکنه درباره آنچه که میآموزه و یا میخوانه. شما دوستان حتما میدونین افراد زیادی هستند در سطح جهان که اینها یا اوستاشناس هستند یا با زبانهای پهلوی و زند و اوستایی آشنا هستند یا حتی این زبانها رو تدریس میکنن یا باستانشناسانی هستند که تاریخ ایران باستان رو بهتر از من و شما ایرانی میدونن و کتابها نوشتن در این باره. اما میدونید دانستن اینها دلیل بر زرتشتی شدن فرد نیست. یعنی افرادی مانند جکسون و یا گریشمن و یا دیگران اینها درسته که اومدن و تحقیقات زیادی کردن در رابطه با فرهنگ ایرانی، تاریخ ایرانی، حالا بگیم بیشتر، بعد زبانهای ایرانی، اما تنها کارهای پژوهشی و یا خواندن کتاب‌ها و یا کارهای از این دست دلیل بر زرتشتی بودن فرد نیست. زمانی یک شخص زرتشتی میشه که اون بینش اشعایی رو و اون فلسفه اشعایی رو در درون مغز خودش بپذیره و بعد این رو در زندگی خودش جاری بکنه و از اون بهره ببره. اگر ما به جامعه خودمون نگاه بکنیم، به اون ناهنجاری هایی که امروز در جامعه ایرانی هست با اون نگاه بکنیم، میبینیم که یکی از علتهایی که جامعه ما از این بیماری‌های گوناگون اجتماعی رنج میبره این هست که جامعه بدآموزی‌های وجود داره. یعنی آموزش‌های اشعاری بر پایه راستی از جامعه ما برون شده و به جای اون آموزش‌های نادرست و دروغ جایگزین شده. و فراموش نکنیم که سرآغاز همه گمراهی‌ها و کارهای نادرست که انسان امروز انجام میده از دروغ آغاز میشه و همه شما دوستان میدونید که شوربختانه در سرزمین ما یک مسئله هست یا حالا یک تکه کلامی هست که میگن دروغ مصلحتی یا با یه دروغ کوچولو گفتن که آسمون به زمین نمیاد. در واقع این تکه کلام ها واژگان اهریمنی هستند که انسان رو گمراه میکنه و از راه اشعایی به دور میکنه و آغاز همه کنش‌های اهریمنی از همون دروغ‌ها آغاز میشه و کسی که میپذیره که زرتشتی باشه، یعنی فلسفه اشعار رو میپذیره، نخست پیمان میبنده که از دروغ و دروغگویی دوری بکنه. و اگر شما نگاه بکنید به گاتاها، زرتشت زمانی که شکایت میکنه به روان آفرینش، یکی از مواردی که بسیار بر اون تاکید میکنه دروغ هستش و اینکه چگونه پیروان آیین دروغ جهان رو دارن به تباهی میبرن. و زمانی که جامعه مسئله دروغ رو برای خودش حل کنه و بپذیره، به چیزهای دیگه هم رو میاره که در نهایت به رفتار خشن و کنش‌های خشن رو میاره.
که میدونید شما افرادی که دچار بزهکاری میشن و یا دست به خلاف‌های خیلی وحشتناکی میزنن، اینها یکی از ویژگی‌های فردیشون در راحت دروغ گفتن هستش. یعنی شما نمیتونید یک انسان خلافکاری رو پیدا بکنید که انسان راستگویی باشه. شخص میبایستی دروغگویی رو آغاز بکنه تا بتونه از آموزش‌های دروغ بهره‌مند بشه. پس برای کسی که میخواد پیرو عشا باشه میبایستی این جهانبینی کهنه رو که بر پایه این بوده که میشود دروغ مصلحتی گفت از خودش دور بکنه. و اگر شما نگاه بکنید به حازمان زرتشتی در ایران و در هندوستان، یکی از تعریف‌هایی که همه چه در ایران چه در هندوستان از زرتشتیان میکنن، در امریکای شمالی هم همینطور این مسئله رو من دیدم، این که زرتشتیان هرگز دروغ نمیگن. پس یک شرط زرتشتی شدن در واقع پذیرش اون فرهنگ زرتشتی هستش که از دروغ و آیین دروغ دوری بکنه. و اینجا هست که آغاز زندگی عشایی هستش. یعنی شخص میپذیره که من از این پس پیرو عشا هستم و نخستین تمرین اون از اینجا هستش. من پیش از اینکه سخنانم رو ادامه بدم، ادمین محترم کدبان فرشاد ورهرام، اگر شما موسیقی رو آماده دارین به رسم اتاق پخش بکنید تا پس از اون موسیقی من به سخنانم ادامه بدم. بیا به بزم وطن شور عشق برپا کن، سبوی غم بشکن می به جام مینا کن. شراب پاک مغان نوش و در کمال ادب، دو جرعه باده نثار ره اهورا کن. سرود پاکی و نیکی به گوش یار بخوان، سرود پاکی و نیکی به گوش یار بخوان و در بلوغ خرد یادی از اوستا کن. بیا زند بخوان تا سپیده با زرتشت. بیا زند بخوان تا سپیده با زرتشت. شکوه جلوه خورشید را تماشا کن. بگو که نیک بیندیش و نیک کن گفتار، چون نیک شد همه کردار شکر مزدا کن. بیا به عشق نیا خاک سرفراز کهن، پیام پاک شرف را به حینه معنا کن. بگو که ملت ما سرفراز تاریخ است و دشمنان وطن را خفیف و رسوا کن. پیام عز و شرف را بخوان ز شهنامه و رمز و راز شرفنامه را هویدا کن. نبسته دست تو را فتنه های چرخ بلند، مقام خیش در اوج حماسه پیدا کن. نبسته دست تو را فتنه های چرخ بلند، مقام خیش
در اوج حماسه پیدا کن. بیا و پهنه این خطه خدایی را برای جشن خرد پیشگان مهیا کن. چرا ز خون سیاوش برآمد ضحاک؟ بیا به حرمت دل حل این معما کن. تو قطره ای و منم قطره و وطن دریا. بیا و قطره جان را نثار دریا کن. به شوق دیدن فردای عشق و آزادی به نور دانش امروز فکر فردا کن. امید می چکد از ابر اتحاد. بیا امید می چکد از ابر اتحاد. بیا و بوستان وطن می چکد از ابر اتحاد. بیا و بوستان وطن و بوستان دوباره احیا کن. اندیشه و گفتار و کردار اشوزرخشت الهامی است از اهورا مزدا. ای جاودانهای پاک، گاتها را فرا پذیرید. درود بر شما ای سرودهای پاک. سپاسگزار هستم از شما و همچنین از دوستانی که شکیبا بودند و به سخنان من تا به این زمان گوش فرا دادند. من سخنانم رو پی میگیرم با پرداختن به بخش دوم پرسشی که مطرح شد که چرا بایستی این آیین یعنی آیین سترپوشی با بودن یک موبد زرتشتی همراه باشه. اگر ما به حافظه جامعه زرتشتی، آزمان زرتشتی نگاه بکنیم، در طول سده‌های گذشته همواره اینگونه به یاد آوردن که آیین سترپوشی با باشندگی و راهنمایی یک موبد و حتی چند موبد انجام می شده. اگر به تاریخ زرتشتیان نگاه بکنیم، در دوران پیش از هجوم اسکندر گجستک موارد این چنینی رو نمی بینیم، یا مدارک حالا وجود ندارن و یا اینکه در سده ها و هزارهای پس از اون هم اشاره به این موضوع نمی کنن که آیا به این شکل بوده یا نه. اما کار دشواری نیست که ما بفهمیم که در دوران پیش از اسکندر گجستک و یورش اون به ایران و همینطور دوران میشه گفت اشکانیان شرایط چگونه بوده. واقعیت این هستش که جامعه زرتشتی یا بگیم جامعه موبدان و یا پیشوایان دینی زرتشتی در آیین‌های دینی اگر بخوایم بگیم که با توجه به زمان اگر تغییرات اندکی شده که این در واقع چگونگی برگزاری آیین‌ها بوده و در جهانبینی زرتشتی هیچ تغییر ایجاد نشده و این تغییراتی هم که در آیین‌ها و مراسم‌ها بوده، میدونید رفتارهای انسان همواره نسبت به زمان بایستی تغییر بکنه
و این تغییرات رو ما تنها در برگزاری آیین‌های دینی نمی‌بینیم، در آیین‌های ملی و میهنی هم اینها رو ما می‌بینیم. برای نمونه در چگونگی برگزاری آیین نوروز می‌دونید در گوشه و کنار جهان مردم به روش‌های گوناگونی نوروز رو پاس می‌دارن، مهرگان، سده و دیگر آیین‌ها رو به همچنین، و این به خاطر اون فرهنگ‌های بومی هستش و بسیار هم زیباست که همین گونه باشه تا همه مردم در واقع این آموزش ها رو از خودشون بدونن، این دستاورد ها رو از خودشون بدونن و به روشی که درست میدونند اون رو جاودانه بکنن. در رابطه با دیگرگونی ها در آیین های دینی، اون چرا که ما باز از حافظه آزمان زرتشتی میتونیم کمک بگیریم و ببینیم و همینطور در تاریخ، این هستش که برای زرتشتی شدن انتخاب دین زرتشتی و بعد سده پوشی، یعنی پوشیدن سده و کشتی یک اساس بوده. حالا اینکه این بستن کشتی به کمر و یا چگونگی برگزاری آیین اون و یا اینکه سفره جشن سده پوشی چگونه باشه و چه چیزهایی تو این سفره باشه، خیلی طبیعی هست که بپذیریم که از یک شهر یا از یک گوشه از کشور تا گوشه دیگه کشور با همدیگه دیگرگونی‌هایی داشته باشه. نمونه بسیار روشن اون را در سفره جشنی که ما در ایران می‌بینیم، موبدان ایرانی در ایران برگزار میکنن و یا موبدان پارسی در هند برگزار میکنن، اختلافات کوچیکی رو می‌بینیم اونجا و همونطور که گفتم اینها دیگرگونی‌هایی هستش که هیچ لطمه‌ای به برگزاری آیین‌های دینی نمیزنه و در واقع زیبایی کار هم در همین هست که می‌بینیم مردم در هر گوشه و کناری این آیین دینی رو در واقع از خودشون دونستن و به اون رنگ و بوی بومی هم دادن. اما اینکه چرا باید موبد باشه، من ناگزیر هستم اشاره بکنم به یورش اسکندر گجستک به ایران و دشواری‌های فراوانی که در اون دوران به وجود آمد و در حدود 88 سال اگر اشتباه نکنم استیلای یونانیان بر ایران تا پیش از ظهور اشکانیان و حتی در دهه‌های نخستین پیدایش اشکانیان و روی کار آمدن سلسله اشکانی، ما پراکندگی هایی را در دین زرتشتی یا بهتر بگیم در باورهای دینی زرتشتیان میبینیم و آوند اون همین است که اسکندر و جانشینان اون در از بین بردن دین بهی هرچه در توان داشتن انجام دادن، آتشکده‌های بسیاری رو از بین بردن، موبدان بسیاری رو کشتن، کتاب‌های دینی رو همونطور که شما هم در تاریخ خوندین از بین بردن تا بتونن فرهنگ زرتشتی یا فرهنگ اشعایی رو از حافظه ایرانی پاک بکنن و به جای اون هلنیسم رو آوردن که برخی از همیهنان ما اون را همون میترائیسم میدونن که این اشتباه است. میترائیسم زمانی که از ایران به به باختر سرزمین ایران یا فلات ایران میره و از اونجا به یونان و اروپا وارد میشه، در اونجا تغییرات رو میکنه و بعداً یونانی ها اون چیزی که از میترائیسم حالا بگیم هلنیسم رو میسازن که میشه گفت به گونه‌ای به دو شاخه میشه، یعنی اون میترائیسم سنتی که از شرق آمده و هلنیسمی که بهره‌های فراوان از میترائیسم برده و شکل و رنگ کلا یونانی به خودش گرفته و اینها کوشش میکنن که هلنیسم رو در ایران جایگزین بکنن و در این راستا خب از توان سیاسی و نظامی که دارن بهره میبرن و هر مقاومتی رو در هم میشکنن و بهترین مبارزهشون هم این بود که آتشکده ها رو از بین میبردن و موبدان زرتشتی رو میکشتن و اونها میدونستن که چرا این کار رو میکنن، چرا که پیشوایان دینی هر دین هست که در واقع اون دین رو زنده نگه میدارن و آموزش های دینی رو به جامعه میدن و همه مردم یک کشور و شهر
یا زمان اون رو ندارن، یا میزان علاقه رو ندارن، یا امکان دسترسی به اون آموزش‌های دینی رو ندارن که بتونن کار یک پیشوای دینی رو انجام بدن و یا اون آموزه ها رو دریافت بکنن و یا به هر دلیل دیگه. حتی در جهان امروز هم ما همین رو می‌بینیم. یعنی این یک چیز خیلی تازه‌ای هم نیست. ما امروز در ایران و هندوستان هم می‌بینیم که بسیاری از موبدزادگان اینها به دلایل مختلف شغلای دیگه رو انتخاب میکنن. البته همه موبدان یک حرفه و یک پیشه‌ای دارن و موبدی راه پول در آوردن و گذران زندگی اونها نیست، اما بخشی از زندگیشون رو در واقع صرف این خدمات دینی میکنن. اما فرزندان اونها میبینیم که به دلایل مختلف ترجیح میدن که سرگرم کارهای دیگه باشن تا اینکه به کار موبدی بپردازن. به هر روی از بین بردن طبقه روحانی یک دین یکی از راحت‌ترین راه‌ها است برای از بین بردن اون دین و حذف اون در جامعه. شما میدونید که در ایران پس از یورش تازیان هم همین اتفاق افتاد. در شبه قاره هند هم تازیان همین کارو کردن. در آسیای صغیر همین کارو کردن. ترکان عثمانی زمانی که به بالکان رسیدن اونها هم کلیساها رو خراب کردن و آتش زدن. در زمانی که اسپانیا به تصرف مسلمانان در آمد در همونجا هم کلیساها رو از بین بردن. و برعکس اون پس از صدها زمانی که مسیحیان دوباره عرب رو در واقع پس دادن از اسپانیا و قدرت رو در اسپانیا دست گرفتن، مساجد رو ویران کردن و شروع کردن به ساختن کلیسا و تبلیغ مسیحیت. و این روندی هستش که در سرزمین‌های مختلف پیش آمده. در ایران هم به همین شکل بود و در دوران ساسانی در واقع یک ابتکار بسیار خوبی به خرج دادن مبنی بر اینکه به وجود آوردن یک طبقه منسجم از موبدان، یعنی یک تشکیلات دینی نیرومند ایجاد بشه تا در مقابل این طوفان‌های ویرانگر بتونه ایستادگی بکنه. یک دوم بتونه در راستای گسترش دینی و ارائه خدمات دینی به جامعه زرتشتی بتونه کنش بکنه. و به همین دلیل هستش که تاکید بر این شد که موبدان زرتشتی این کار رو انجام بدن و علتش هم این بود که اونها چون آشنایی خوبی داشتن با دین زرتشتی و چگونگی برگزاری این آیین‌ها، میتونستن این آیین‌ها رو به خوبی برپا بکنن و این کار رو به خوبی انجام بدن و مردم از خدمات اونها در واقع بهره مند بشن. در دوران پس از یورش تازیان هم باز دوباره شرایط به همین گونه شد. یعنی در کشور ایران شرایطی به وجود آمد که خب میدونید اون آگاهی‌های دینی در بسیاری از نقاط کشور در شهرهای گوناگون از بین رفت و تازیان، نه تنها تازیان، من خیلی متاسفم از گفتن این، اما واقعیت این است که برخی از هم‌میهنان مسلمان شده در روی با فرهنگ ایرانی دست کمی از تازیان یورشگر نداشتند و دست به کارهایی زدن که به راستی شرم‌آوره و امروز هم حتی ما می‌بینیم در قرن 21 در سرزمین ما چه می‌گذره و با فرهنگ و آیین ایرانی چگونه رفتار می‌کنن بسیاری از همزبانان و هم‌میهنان ما. لذا به همین دلایل بود که جامعه زرتشتی یا بهتر بگیم جامعه موبدان یا پیشوان دینی در واقع این تصمیم رو گرفتن که این کار به این شکل انجام میشه، یعنی آیین‌های دینی با ظرافت و دقت خاصی انجام میشه. در پیش از اون بله رایج بود که مثلا یک پدری خودش فرزندانش رو سفیدپوش میکرد یا در مواردی شخص چون در سازمان زرتشتی زندگی میکرد همسایگان و همشهریان زرتشتی داشت، افرادی مانند زکریای رازی که اینها خودشون کشتی به کمر خودشون بستن و علتش هم این بود که خب اینها در شرایطی زندگی میکردن که دسترسی مستقیم داشتن به جامعه زرتشتی، به موبدان زرتشتی، به آموزش‌های زرتشتی و از سوی دیگر هم می‌دیدیم که دشواری‌هایی بود در جامعه از سوی مسلمانان و تازیان در این راستا که اگر اونها کسی رو می‌خواستن زرتشتی بکنن با عواقب بسیار بدی روبرو می‌شدن. علت بودن یک موبد در آیین سفیدپوشی در واقع مسئله سختگیری
و یا خشک مقدس بودن و مانند اینها نیست. دوستانی که خورده میگیرن که چرا شما هم مانند ادیان ابراهیمی سختگیری میکنید که حتما باید سد پوشی بشه، من به این دوستان این نکته رو یادآور میشم که آسان گرفتن این گونه مسائل باعث میشه که ما آرام آرام در رابطه با مسائل دیگه هم بسیار آسان بگیریم و به مرور در واقع از اون شکل و فرم اصلی بهکیش بودن خارج بشیم. یک نگاهی بکنید به سدهای نخستین پس از یورش تازیان به ایران. بسیاری از ایرانی ها به خاطر در امان بودن از گزند تازیان و حکومت‌های تازی پرست اینها صدره به تن نمی‌کردن، پشتی به کمر نمی‌بستن که مبادا در مزرعه، در بازار یا در جایی مورد شناسایی قرار بگیرن و مورد اذیت و آزار بشن. و میدونید جامعه اسلامی و حکومت اسلامی همواره به دنبال شکار زرتشتیان بوده و به شکل‌های گوناگون خواسته اونها رو مشخص بکنه و در واقع به نوعی اونها رو علامت گذاری بکنه. همونطور که شما میدونید تا اواخر دوران قاجار برای سده‌ها زرتشتیان در یزد لباس‌های زرد رنگ به تن می‌کردن تمام عمرشون و در کرمان لباس کبود یعنی آبی تیره تا از مسلمان‌ها تشخیص داده بشه. گروهی از ساده اندیشان زرتشتی خب این کارو کردن، اومدن در سدهای نخستین صدر و کشتی نمیبستن تا مبادا توسط مسلمان‌ها شناسایی نشن یا مورد اذیت و آزار قرار نگیرن. همچین طرز فکری رو من زمانی که در ایران بودم هم دیده بودم. بسیاری از دوستان کشتی به کمر نمیبستن، میگفتن وقتی مثلا میریم استخشنا یا میریم فوتبال بازی میکنیم کشتیمون مثلا از زیر لباسمون میزنه بیرون یا مسخرهمون میکنن، مثلا میگن دم آویزون شده یا مثلا چیزای دیگه میگن و یا حتی از شرکت مثلا شنا کردن تو اون استخر یا بازی فوتبال یا هر فعالیت دیگه اینها رو منع میکردن. خب این ساده گرفتن ها باعث شد که در طول زمان نسبت به مسائل دیگه هم ساده برخورد بکنن، یعنی بگن اشکالی نداره اگر ما اون کارم نکردیم خب ما تو خلق‌الروح خودمون زرتشتی هستیم، حالا مثلا نوروز جشن نمیگیریم، مثلا شب نوروز آتش روشن نمیکنه، خب چه اشکالی داره نوروز رو تو خونه جشن بگیریم، سده رو مثلا نمیایم آتش بزرگی روشن کنیم، تو خونه آتش کوچولو روشن میکنیم. همینطور ساده گرفتن در چگونگی برگزاری مراسم باعث شد که در گوشه و کنار کشور مردم آهسته آهسته اون رنگ و بوی زرتشتی رو از دست بدن و همونطوری که در سخنان گفتم زمانی که شخص میاد و دروغ یا فریب یا هر چیزی که نامش بگذاریم اینها رو میپذیره در زندگی خودش، در واقع از زندگی اشایی دور میشه. وقتی از زندگی اشایی با این کار دور میشه یعنی میاد به دیگران به گونه‌ای رفتار میکنه که مثلا من زرتشتی نیستم، خب در واقع یه دروغی که به زبان نیامده اما در عمل انجام شده. منش‌های اهریمنی و غیر اشایی دیگه وارد فرهنگ فردی و زندگی فردی اون فرد میشه و بعد هم به درون خانواده‌اش میاد و بعد میبینیم که بسیار اینها کمرنگ میشه. من یک نمونه رو مثال بزنم برای دوستان. در سالهای نخستین سده 20 زمانی که استعمار بریتانیا در آسیا در مستعمرات خودش باندهای مذهبی درست میکرد که من حالا اینجا نام نمیبرم به خاطر اینکه شاید برخی از دوستان آزرده بشن از نام بردن اونها. یکی از اتفاقاتی که افتاد در روستاهای اطراف یزد گروهی از بهکیشان مثلا اومدن و پیوستن به این باندهای مذهبی که برآمده از آیین شیعه بود. خب یکی از علتاش این بود که اینها از اون منش اشایی فاصله گرفته بودن، یعنی به گونه‌ای زندگی میکردن که شبیه همسایه‌های مسلمان خودشون باشن تا کمتر مورد اذیت و آزار قرار بگیرن. در طول زمان اینها با تکرار این گونه رفتارها در واقع اومده بودن به یک مرحله رسیده بودن که حالا دیگه با یک تلنگری میشکستن و دوستان بهکیشان هم میدونن مثلا در میان بهکیشان ما هستن کسانی که سنشون بالاتر از 60 یا 70 سال هست که خب از پدر و مادر زرتشتی به دنیا آمدن، همواره با عنوان زرتشتی زندگی کردن، در درون جامعه زرتشتی زندگی کردن اما سترپوش نشدن به دلایل مختلف. با وجودی که میدونیم در یزد جامعه موبدان بوده، امکان سترپوشی هم بوده اما این کارو نکردن.
و بعد می‌بینیم که از میان همین خانواده‌ها کسانی هستن که به راحتی فرزندانشون و یا خودشون به باندهای مذهبی که به وجود آمد پیوستن و یا در اروپا، امریکا به چیزهای دیگه. این گونه تغییرات به این دلیل پیش میاد که یک فرد زرتشتی از اون آیین اشعایی و خردگرایی خودش فاصله میگیره، چرا که میپذیره که بیاد و در یک رفتار غیر اشعایی با یک رفتار غیر اشعایی و با یک کنش نادرست به بهانه حفظ حالا بگیم یک منفعتی یا یک به دلیل در امان بودن از یک گزندی به ظاهر یک بهای کوچکی رو بپردازه، ولی در واقع بهای بزرگی رو میپردازه به خاطر اینکه در امان بمونه. شرکت در یک مراسم صدر پوشی در واقع تعصب زرتشتی نیست، بلکه نشانه راستگویی و شهامت یک نوبهتینی هست که داره میپذیره که بهکیش باشه. و میدونید کسانی که پیرو راستی هستن و هرگز نمیخوان از راستی سرپیچی کنن، حتی به قول معروف در ایران میگن اگه پیرو حق و حقیقت باشن سرشون بالای دار میره اما از حقیقت دست بر نمیدارن. و شرکت در یک آیین صدر پوشی در واقع یک آزمونی هستش که اون شخص برای خودش برگزار میکنه که آیا به اون مرحله رسیده که بخواد به راستی پیرو آیین اشعا باشه یا نه. پس پذیرش آیین صدر پوشی و شرکت در آیین صدر پوشی به روشی درست و پسندیده در واقع امتحان پایانی یک نوبهتین هستش. البته من بازم میگم من در جایگاه نیستم که دیگران اگر دوستانی هستن که به روش‌های گوناگون صدر پوش شدن که بگم اونها کار درستی کردن یا اشتباهی و اینکه میبایستی به گونه دیگه این کارو بکنن. من هرگز خودم رو در اون جایگاه نمیبینم و بر این باور هستم که هر کسی به هر گونه‌ای با دین زرتشتی آشنا بشه و بپذیره که زرتشتی باشه، به باور من اون یک زرتشتی است. حالا اگر برخی از کارها رو میبایستی انجام میداده نداده، شاید در آینده اون کار رو انجام بده و در واقع اون پیوستن خودش رو محکمتر و استوارتر بکنه. و در اینجا اینم لازم میدونم بگم که شرکت در آیین صدر پوشی تنها یک نمایش نیست که یک شخص بیاد و این نمایش رو انجام بده که خب من حالا اومدم و مثلا به 4 نفر دیگه در حضور 4 کسی دیگه اومدم و گفتم من زرتشتی ام، صدر پوشی هم به تن کردم و تمام شد. نه، آیین صدر پوشی پیمان بستن هستش و پوشیدن صدر و بستن کشتی در واقع شخص میاد پیمان میبنده، یا انسان راستگویی هست داره پیمان میبنده و همان گونه که بارها من یاد بیارم موبت کامران جمشیدی گفتن این خویشکاری خود اونها هست که با رفتار و منش اشعایی به جامعه نشان بدن که بهکی شدن و هیچ کسی دیگه این مسئول کنش اونها نیست. و کسی که به آیین صدر پوشی میاد یا به راستی انسان راستگویی هست که میخواد پیرو اشعا و راستی باشه و یا اینکه انسان فریبکاری هست که با فریبکاری تنها آمده صدر و کشتی به تن بکنه و فریبکاری بکنه. و صدر و کشتی برای یک بهکیش تنها یک لباس و یک کمربند ساده نیست. برای یک بهکیش صدر و کشتی نشان و اون سمبل زرتشتی بودنش هست. همونطوری که شما دوستان میدونید هر زرتشتی 2 نشان داره، یک نشان درونی و یک نشان بیرونی. نشان درونی اون باورمندی اون هست به آیین اشعا در درون مغز و روحش و نشان بیرونی اون صدر و کشتی. و این نشان بیرونی در بسیاری از موارد پیش آمده. دوستانی که بهکیش هستن این موضوع رو خوب میدونن. در واقع شناسنامه زرتشتی اونها بوده. من یادم هست زمانی که در پاکستان زندگی میکردم دوستان پارسی داستانهای گوناگونی رو میگفتن در رابطه با مسئله صدر و کشتی که خیلی جالب بود. برای مثال زمانی که تازیان حمله کرده بودن به شبه قاره هند، درگیری های خونینی بود در روستاها و گوش و کنار شبه قاره میان تازیان و هندوها و
اونهایی که تازی پرست شده بودن و تازیک شده بودن و اونهایی که هندو متعصب بودن یا سیک بودن، اینها هر فرد ناشناسی رو که میدیدن اقدام به کشتنش میکردن. و خب زرتشتی ها هم وقتی که به دام اینها می افتادن میبایستی ثابت میکردن که به هر حال یا هندو هستن یا تازی هستن و هر کدوم از اینها خب ثابت میکردن اگه طرف مقابل از اونها نبود به اینا آسیب میرسون. اما زرتشتی ها خیلی راحت بودن در اثبات اینکه نه هندو هستن و نه تازی، و چون جامعه هندو و مسلمانی که در شهرهایی که این زرتشتی ها زندگی میکردن بودند میدونستن که زرتشتیان صدق و کشتی دارن، زرتشتیان خیلی راحت با نشان دادن صدق و کشتیشون ثابت میکردن که زرتشتی هستن و از تیغ اونها در امان بودن. و خب این یکی از اون استفاده های همین صدق و کشتی بود که جان اینها در واقع حفظ میکرد. یعنی اون نشان بیرونی هم برای خودش دارای ارزش هستش. یا در فرض کنید در همین اروپا من افرادی رو خب دیدم که ادعا میکنن که زرتشتی هستن. خب یکی از راههایی که ما زرتشتی ها هم دیگر میشناسیم داشتن یک روبر بزرگ به گردن انداختن و یا اینکه ادعای زرتشتی بودن و یا داشتن نام‌های ایرانی نیست. یکی از اینها باز اون نشان بیرونی ما زرتشتیان هست که همون صدر و کشتی هستش و در جاهای گوناگون پیش آمده که یک فردی وقتی میره خودش زرتشتی معرفی میکنه، صدر و کشتی اون کارت شناسایی یا شناسنامه زرتشتی بودن اون شخص هستش. و باز تاکید بر اون صدر و کشتی باز نشون میده، یعنی اون فرقی که بین اون سازمان های زرتشتی هست که در راستای گسترش دین زرتشتی میکنن و همونطوری که در آغاز سخن گفتم سازمان ها و تشکیلاتی که در اروپا و غرب هست و با نام های دروغین اینها کنش میکنن و خودشون رو زرتشتی معرفی میکنن و اینکه افراد رو میخوان زرتشتی بکنن، باز دوباره همین هستش. یعنی مسئله همین صدر و کشتی و برگزاری آیین صدرپوشی هست. خوشبختانه به کمک اینترنت امروزه این امکان برای همه وجود داره که پژوهش بکنن، جستجو بکنن، ببینن که آیین صدرپوشی هست چگونه انجام میشه، کیفیتش به چه شکلی است و اگر کسی رو یا سازمانی رو در جایی دیدن که ادعا میکنه که آیین زرتشتی برگزار میکنه، میتونن به راحتی تشخیص بدن که آیا او واقعا زرتشتی است و کار زرتشتی میکنه یا اینکه آرمان دیگه ای رو داره تعقیب میکنه. من موارد مختلفی مانند این رو تجربه کردم در اروپا که این تجربه ها چون خیلی زیبا نیست از گفتن اونها من خودداری میکنم اینجا و با توجه به اینکه زمان 10 دقیقه بیش از اون 1 ساعت هست، من برای 1-2 دقیقه دیگه سخنرانیم رو ادامه میدم و پس از اون در خدمت شما خواهم بود در پاسخگویی به پرسش‌هایی که هست. نکته ای که بسیار مهم هستش که من فکر میکنم میبایستی سخنانم رو با این چند جمله کوتاه در واقع به پایان ببرم، این هست که در جامعه زرتشتی کسانی بودن که در گسترش آیین زرتشتی کوشش کردند و نیاز هست که از این بزرگواران نام برده بشه و سپاسگزاری بشه. من به عنوان یک زرتشتی و بهکیش از این بزرگانی که خدمات زیادی کردن به جامعه زرتشتی نام میبرم و سپاسگزاری میکنم، به ویژه این دوستان که در راستای گسترش دین زرتشتی در میان غیر زرتشتیان فعالیت کردن، کار بسیار بزرگی رو انجام دادن و در واقع چراغی رو روشن کردن که راهنمای دوستانی باشه که میخوان پیرو آیین اشرا باشن. نیاز هست که از موبد بزرگ رشید شهرمردان یادی بکنیم، زنده یاد رشید شهرمردان که کنش‌های بسیاری داشت، فعالیت‌های بسیاری کرد، زحمات بسیاری کشید این زنده یاد و خدمات بیادماندنی کرد به جامعه زرتشتی. از دکتر علی اکبر جعفری همینطور که تا به امروز با وجود سن زیاد خدمات بسیاری کرده به جامعه زرتشتی، به ویژه در گسترش دین زرتشتی. و همونطور که دوستان میدونن دکتر علی اکبر جعفری از شاگردان یکی از بزرگان جامعه موبدان زرتشتی شبه قاره هست
از شاگردان دستوردالا بودن و جایگاه بسیار بزرگی داشت دستوردالا در میان زرتشتیان و جایگاه آکادمیک هم ایشون داشتن. ایشون تحصیل کرده دانشگاه کلمبیا در امریکا بودن در رشته زبانهای شرقی و ایرانی و بعد هم به کرسی و استادی اونجا رسیدن و در پاکستان، زمانی که پاکستان جدا شد از کشور هند، اگر اشتباه نکنم در زمان قائد اعظم رهبر پاکستان بود که به ایشون لقب شمس العلما دادن و از معدود افرادی هستن که در کشور پاکستان این لقب رو دریافت کردن. و همینطور از آموزگار بزرگوار خودم زنده یاد موبد رستم شهزادی یادی بکنیم که سالیان زیاد در شرایط بسیار دشواری که در ایران بود، ایران پس از سال 57 که شرایط بسیار سختی بود، ایشان در بقای جامعه زرتشتی کوشش فراوان کردن که من لازم میدونم این خاطره رو تعریف کنم برای دوستان که زمانی که در ایران انقلاب شد، آقای خمینی تصمیم میگیره که تنها اقلیت هایی که نامشون در قرآن اومده اجازه بودن و فعالیت در ایران را خواهند داشت و به جز اون همه میبایستی محو بشن. زنده یاد موبد شهزادی خاطری رو تعریف میکردن که آقای دکتر بهشتی یا با نام آیت الله بهشتیشون شناخته میشن، جز اون 72 تنی که در انفجار دفتر ریاست جمهوری از بین رفتن، میگفتن که با ایشون تماس میگیره چون رابطه دوستانه اینها با هم دیگه داشتن، چون هر دو در رشته حقوق تحصیل کرده بودن و همدیگه رو میشناختن. با ایشون تماس تلفنی میگیره و میگه که فلانی زنگ زدم با شما خداحافظی بکنم چون آقای خمینی تصمیم گرفته که نسل شما رو از روی زمین برداره و خلاصه دیگه فردا شما آفتاب رو نخواهید دید. و موبد شهزادی علت رو که میپرسه، آقای بهشتی میگن که بعد خمینی گفته تنها کسانی که تنها ادیانی که نامشون در قرآن اومده میتونن در ایران فعالیت بکنن و وجود داشته باشن غیر منشون. که موبد شهزادی بهشون میگن که به آقای خمینی بگید که نام ما زرتشتیان هم آمده و در قرآن واژه مجوس اومده که به کنایه از زرتشتیان به کار رفته. و زمانی که این استدلال را آقای بهشتی میکنن برای آقای خمینی، ایشون میپذیره که زرتشتیان هم جز ادیان رسمی باشن در ایران. این یکی از خدمت‌های بزرگی بود که موبد رستم شهزادی کرد به جامعه زرتشتی و خب امروزه در ایران خیلی از این موضوع یاد نمی‌کنن به دلیل اون شرایطی که در ایران حاکم هستش. و آخرین بزرگواری که من میخوام از ایشون نام ببرم و سپاسگزاری کنم موبد کامران جمشیدی هستن که در این دوران حساس در گوشه و کنار جهان هر جا که فعالیت زرتشتی هست کنشی صورت میگیره در راستای گسترش دین زرتشتی و یاری دادن به بهکیشان برای پیوستن به دین زرتشتیشون حضور دارن و با شهامت در این راه گام برمیدارن، با استواری براشون آرزوی تندرستی و بهروزی میکنیم. و همینطور از شما دوستان سپاسگزارم که شکیبا بودید و شنونده سخنان من بودید. من میکروفون رو رها میکنم و در خدمت شما هستم برای پاسخگویی به پرسش‌ها. کدوان کوروش، پرسش ها رو فکر میکنم کدوان داریوش جمع آوری کردن و برای شما احتمالاً خواهم فرستاد تا اینکه پرسش ها رو شما نگاهی بکنید و به اونهایی که احتیاج هستش پاسخی بدید. یک گزیده‌ای رو پخش خواهیم کرد حدوداً 1 دقیقه که شما وقت داشته باشید، با هم گوش میکنیم. زرتشت معتقد است که انسان لحظه به لحظه و گام به گام باید به سوی تازگی و نو شدن پیش بره. به همین انگیزه ما چیزی رو به نام احکام باستانی که زرتشت سفارش کرده باشه نداریم. با چه وسیله‌ای باید دست شست، چگونه باید لباس پوشید، کجا باید بنشینیم، چگونه باید غذا بخوریم، همه اینا رو واگذار میکنه به دانش زمان و به خرد جمعی. این تازه شدن باید بر مبنای اصولی باشه، قوانینی باشه که در جهان متمدن و مدرن توسط خرد جمعی انسان‌ها شکل میگیره.
بنابراین تازه شدن که فرشه یا فرشوکرت نام گرفته در پیام اشو زرتشت، یکی از ویژگی‌های نیک این پیامبر ایرانی است. یعنی تازه شدن در زندگی و همراه شدن با زمانه، البته با بهره‌گیری و بهره‌مندی از خرد نیک و خرد جمعی و دانش نیک زمان در همه رشته‌ها، از بهداشت و درمان گرفته تا اقتصاد و کشاورزی و بقیه رشته‌ها، انسان تازه شدن خودش رو باید همواره به یاد داشته باشه در پیام اشو زرتشت. با سپاس از شما. من 3 پرسش رو اینجا میبینم و پروانه میخوام که به اونها پاسخ بدم. امیدوار هستم که پاسخ من بسنده باشه برای دوستان و اگر کافی نبود و نیاز بود که توضیح بیشتری بدم در خدمت شما خواهم بود. پرسشگر نخست میپرسن که آیا مراسم سدپوشی اجباری است برای پذیرش دین زرتشتی به صورت رسمی و برای سدپوشی میباید به کدام ارگان زرتشتی درخواست کرد؟ ببینید، من در سخنم گفتم که مسئله اجباری بودن نیست. مسئله اینجاست که وقتی یک فردی میپذیره که زرتشتی میخواد باشه، یعنی میخواد مانند دیگر زرتشتیان باشه. خب یعنی ورژن تازه‌ای که از خودش نمیخواد ارائه بده، شکل و گونه تازه‌ای که از خودش نمیخواد که درست بکنه. که یک فردی میاد با یک آزمانی آشنا میشه، با یک دینی آشنا میشه و بعد میپذیره که مانند اونها باشه. اگر میپذیره که مانند اونها باشه، خب همون کارهایی که اونها میکنن اونم میکنه. خب اگر نه میپذیره که گونه دیگه‌ای باشه، خب دیگه نیازی نداره که به اونها مراجعه کنه که اونها بهش بگن که شما باید سدپوش بشید تا زرتشتی بشید. خب میتونه راه و روش خودش رو پیش بگیره و دیگه نیازی هم نیست که به جامعه زرتشتی مراجعه کنه. در رابطه با بخش دوم پرسش این دوستمون، به کدام ارگان زرتشتی باید مراجعه کرد، ادمین محترم تالار در این رابطه توضیح خواهند داد و انجمن‌هایی که در اروپا هستن رو ایشون معرفی خواهند کرد که به کدام ها میشه مراجعه کرد و از کدام ها میشه درخواست کمک و یاری گرفت. پرسشگر دوم هم همین رو میپرسن در اروپا چگونه میتوانم با انجمنی که سدپوش میکنن ارتباط بگیرم، که در این باره باز ادمین محترم پاسخ خواهند داد و انجمن‌هایی که زیر صلاح هستن رو معرفی خواهند کرد. پرسش سوم، آیا موبدان گمان میکنم خواستم بنویسم کشتار کردند که ایرانی رو آوردن به اسلام؟ سوال من هست. بله، خب اگر منظور این است که موبدان کشتار کردن از مردم و این باعث شد مردم برن مسلمان شن، من لازم میدونم این رو یادآور بشم که دوستان نخواست این که بیایم فاصله بگیریم از تاریخ شنوایی، یعنی اون تاریخی که ما فقط میشنویم از دهان اینو. بیایید عادت بکنیم به اینکه کتاب‌های تاریخی رو خودمون بخونیم، خودمون بررسی بکنیم و از اونها بیاموزیم و بعد هم به یک کتاب بسنده این کتاب‌های گوناگون رو بخونیم و بعد شروع کنیم به پردازش کردن. نخست اینکه شما اگر نگاه بکنید به کتاب‌هایی که توسط تاریخ نویسان مسلمان نوشته شدند و یا حکومت‌های اسلامی چاپ میشن و توزیع میشن، خب خیلی طبیعی هستش که اونها که هرگز نخواهند آمد بگن که قومی رو که ما شکست دادیم در چه شرایطی بود و ما چگونه اونها رو از بین بردیم و شماها چگونه پیرو ما شدید. فراموش نکنید که تاریخ رو قوم پیروز می‌نویسه. فراموش نکنید که گزارش جنگ‌هایی رو که با ملت‌های گوناگون داشتن نوشتند و نه اقوام شکست خورده توسط یونان. فراموش نکنیم که تاریخ کشورهای اسلامی رو نویسندگان مسلمان نوشتند و نه مردم بومی که توسط اینا کشتار شدن و از بین رفتن. و دیگه اینکه زمانی که شما تاریخ رو میخونین خودتون هم استدلال بکنید، منطق به کار ببرید، ببینید آیا اون رویدادها امکان داشته به اون شکل و با اون کیفیت رخ بده یا نه. اگر دیده من، نظر من رو میخواد در رابطه که موبدان چه کردن، موبدان زرتشتی اگر منظور در دوره ساسانی هست، یکی از پر افتخارترین دوران برای جامعه زرتشتی و موبدان زرتشتی دوره ساسانی هست. نه تنها کشتار نکردن بلکه خدمت‌های بسیار بزرگی هم به فرهنگ ایرانی، هم به جامعه ایرانی و هم به فرهنگ زرتشتی و به دین زرتشتی کردن. خدمت‌هایی که آثار اون رو ما تا به امروز می‌بینیم.
و آنچه که امروز تاریخ نویسان مسلمان نام میبرند دروغی بیش نیست. و در رابطه با تاریخ چقدر خوب هست که ما دیدگاه هر دو گروه رو، موافق و مخالف رو بخونیم و بررسی بکنیم و ببینیم که به راستی در این دوره‌ها چه گذشت. و فراموش هم نکنیم انتقادی که از موبدان میشه مربوط به دوره ساسانی مربوط به یک دوره حالا بگیم 10 یا 20 ساله‌ای هست و فراموش نکنیم که ساسانیان نزدیک 400 سال حکومت کردند و این خیلی بی‌انصافی هستش که ما کارنامه یک دودمان رو بیایم بر پایه 10 سال قضاوت بکنیم. و حضور موبدان زرتشتی در جامعه ایرانی و جامعه زرتشتی برمیگرده به دوران پیش از هخامنشی، یعنی پیش از 3000 سال حضور جامعه موبدان به شکل کلاسیک و اون شکلی که به عنوان پیشوای دینی میشناسیم. می نویسه که عرب به ایران حمله کردن و ایرانی‌ها با آغوش باز از اون یورشگران استقبال کردن به خاطر اینکه موبدان زرتشتی اونها را آزار میدادن. این واقعا بسیار کودکانه هستش که بپذیریم در یک کشور چنین اتفاقی به این شکل افتاده. پرسش دیگه ای رو من بودم اینجا میبینم. نه، این در رابطه با کیفیت صدا است. بسیار خوب، سپاسگزار هستم از شما دوستان و ادمین محترم که این زمان رو به من دادید تا با دوستان سخنی میگم و در رابطه با مسئله سدپوشی که همواره ما میشنویم از گوشه و کنار دوستانی پرسش‌هایی میکنن و یا نقدهایی میکنن از کیفیت برگزاری آیین سدپوشی بتونم پاسخی داده باشم و امیدوارم که دوستان به گونه دیگه‌ای به آیین سدپوشی از امشب نگاه بکنن و بسیار جدی‌تر به اون نگاه بکنن و از همکیشان خودم هم این خواهش رو دارم که هر چیزی که به ما میراث رسیده تا به امروز در حفظ و نگهداری اون تلاش‌های بسیاری شده و این خیلی بی‌انصافیه که تنها به دلایل خاصی ما بیایم اون تلاش‌ها رو نادیده بگیریم و این میراث زیبایی که تا به امروز به ما رسیده رو قربانی شرایط و وضعیت موجود بکنیم. فراموش نکنیم نسل‌های گذشته ما رو که چگونه با خون دل خوردن‌ها، چگونه با سختی کشیدن‌ها، چگونه با گرسنگی‌ها و قتل و بیماری و دوری و آوارگی‌ها این آیین‌ها رو نگه داشتن تا به امروز به دست ما برسه. ما هم به عنوان یک انسان وظیفه داریم که میراث زیبا و باشکوهی که به ما رسیده رو به نسل‌های بعدی منتقل بکنیم آنگونی که هست. و اگر می‌خوایم بیعت‌گذار چیزی هم باشیم، چیزی رو تازه بکنیم و نو از خودمون بگذاریم، بهتر است که اون رو با خرد همراه بکنیم و ببینیم که آیا کاری که می‌کنیم خردمندانه هست یا نه. سپاسگزار هستم، میکروفون رو رها می‌کنم و اگر پرسش دیگه ای نیست به دوستان شب خوش میگم. سپاسگزارم، بدرود. ما هم سپاسگزار هستیم از شما کدبان کوروش به خاطر وقتی که برای این برنامه گذاشتید. لازم میدونم همونجور که کدبان کوروش گفتن در رابطه با برگزاری مراسم سدپوشی مخصوصا در کشورهای اروپایی کوتاه سخنی بگوییم که اجرای مراسم سدپوشی رو بیشک همونجوری که کدبان توضیح دادن تلاش خواهیم کرد از طریق انجمن‌های زرتشتی یا کنشگران زرتشتی در اروپا با یاری موبد انجام پذیر باشه و به ویژه موبد کامران جمشیدی این همت رو به گردن گرفتن و به انجام میرسونن. اما نباید به این شکل نگاه کرد که این مراسم یا ترویج کردن و تشویق کردن دیگران برای انجام مراسم سدپوشی میبایستی فقط به یک شکل و به یک شیوه باشه و یا یک سازمان و یا یک انجمن اینو کار بکنه. این خویشکاری است که میبایستی بیشترین راه رو برای کنشگران زرتشتی چه به صورت سازمانی، انجمنی، چه به صورت فردی برای خودشون بیاندیشند و برای انجام اون تلاش بکنن. اما برای اجرای مراسم سدپوشی خیلی مهم هستش که مراسم ها به گونه‌ای فرم و شکل واقعی خودشون داشته باشن و معنا و مفهوم مراسم در شرایط های متفاوت به گونه‌ای نباشه که مفهوم خودش رو از دست بده. من تجربه خودمون رو داریم از استکهلم
که مراسم سده‌پوشیمون رو همیشه با هماهنگی انجمن بزرگ بازگشت به انجام رسوندیم. از اونجایی که انجمن بزرگ بازگشت به هر صورت سالیان سال هستش که این همت رو به گردن گرفته و مراسم سده‌پوشی رو هم برای انجامش و هم برای تشویق دوستان و آگاهی رسونی یک پیشینه طولانی رو در این زمینه داره و نه تنها بین ایرانیان بلکه بین مردم کشورهای اروپایی این مراسم رو به انجام رسوندن و این آگاهی رو به زبانهای اونها حتی تونستن پیش ببرن. اینی که ما برای خودمون میخوام بگم که در بین انجمن‌هایی که لااقل من باشون در ارتباط هستم و دوستان دیگه هم در ارتباط هستن در اروپا، تلاش و کوشش برای این بوده که تا اونجایی که ممکن هستش سمت و سوی حرکت‌ها و روش‌های سده‌پوشی از گونه‌های متفاوت به شکل سازمان یافته تری پیدا بکنه و شکل شکیل تری انجام بشه و این رو برگزیدیم که با همکاری و همیاری انجمن بزرگ بازگشت این کار انجام بگیره و بیشک خود انجمن بزرگ بازگشت این کار رو با همت و یاری از موبد کامران جمشیدی پیش خواهد برد. خلاصه میتونم در این مورد بگم، اما میدونم که انجمن‌های زرتشتی که در اروپا هستن و همچنین جدیداً در آمریکا هم این مراسم سده‌پوشی رو برای نوکیشان ترتیب میدن و مراسم رو آماده میسازند و بیشک کسانی که در منطقه‌ای که زندگی میکنن، در کشوری که زندگی میکنن، تلاش بکنن از طریق انجمن زرتشتی خودشون تماس بگیرن و یا اگر اونجا انجمنی نیستش به نزدیک خودشون تلاش بکنن با انجمن بزرگ بازگشت، با انجمن جهانی زرتشتیان، با انجمن‌های محلی دیگه که توی اروپا هستن در تماس باشن و از اونها راهنمایی بخوان که چگونه میتونن برای انجام دادن مراسم سده‌پوشی یا پذیرش آیین زرتشتی چه راه حلی رو پیش ببرن. به غیر از این موبد کامران جمشیدی وبسایتشون هستش که میتونن شخصا با خود موبد کامران جمشیدی هم در تماس باشن و از ایشون راهنمایی ویژه رو بخوان. من بار دیگه از کدوان کوروش آریانا تشکر میکنم بابت زحماتی که کشیدن و همچنین از داریوش بهرامی که تا بسیار زمانی هستش که کوشا و پیگیر در رابطه با تالار و همچنین رادیو زرتشتیان همکاری خودشون رو داشتن و پیش بردن. به همه شما درود میفرستیم و تا دیداری دیگر بدرود.